بسم الله الرحمن الرحیم. امروز میخوایم برای شما آموزش بدیم که چگونه میتونید در برنامه اکسل مانند برنامه ورد واترمارک بگذارید. یعنی زمانی که یک جدول پرینت میکنین در عقب جدول در هر صفحه همون لوگویی که در نظر دارین به شکل واترمارک درج شد. در اینجا ما یک جدول داریم. طوری که مشاهده میکنین هیچ نوع واترمارکی در عقب این جدول وجود نداره. در برنامه اکسل مانند برنامه ورد کدام گزینه خاصی به نام واترمارک وجود نداره. پس به خاطر درج واترمارک میریم به انسرت، بعد در انسرت از این قسمت میریم به هیدر فوتر. به هیدر فوتر در هیدر کلیک میکنیم در وسطیش و بعدا انتر فشار میدیم. هدف فشار دادن انتر به خاطر ازی است که همین لوگویی که ما میخوایم یا هر تصویری که بخوایم به شکل واترمارک قرار بگیره در وسط صفحه بیاد. بعدا میریم به قسمت در خود هیدر فوتر، در رایبون هیدر فوتر به پیکچر و بعدا ورک آفلاین میگیم و از اینجا لوگوی مورد نظر درج میگیم. مثلا این لوگو باشه یا این لوگو باشه که در روی دسکتاپ است، اما موقع پیدا میکنیم ما در روی دسکتاپ قرار داره. خب این لوگو باشه انسرتش میکنیم. خارج از اینجا کلیک میکنیم، کنترل پی را فشار میدیم، میبینیم که این لوگو درج. پس اگه بخوایم دلیتش بکنیم پس میتونیم همین را پاک کنیم، کنترل پی را فشار میدیم، میبینیم که دیگه واترمارک وجود نداره. اگر در این صفحه قرار نداشته باشیم پس به حالت عادی بریم، باز میریم به انسرت، بریم به هیدر فوتر و بعد در می وسطیش کلیک میکنیم، انتر فشار میدیم چند بار، بعد میریم به پیکچر، ورک آفلاین، این بار لوگوی دیگه درج میکنیم، مثلا این لوگو باشه یا هر تصویری که شما میخواید. خارج از این کلیک میکنیم، کنترل پی را فشار میدیم، ببینید اما بسیار روشن است. زمانی که در این متن تایپ کنیم متن در بالا از این قرار بگیره دیده نمیشه. پس ما میگیم واترمارک ما باید کمی خیره‌تر باشه. به خاطر این کار پس در قسمت هیدر کلیک میکنیم، میریم باز به هیدر فوتر در رایبونش و در این قسمت میریم به فرمت پیکچر، به عوض پیکچر فرمت پیکچر. از پیکچر تصویر درج میکنیم، از فرمت پیکچر تنظیمش میکنیم. بعد میریم به بخش خود تاب کنترل پیکچر و از قسمت کالر فعلا اتوماتیک انتخاب است، ما چی انتخاب میکنیم؟ واش اوت. این که انتخاب کردیم اوکی میکنیم. ولی ببینید کنترل پی به شکل خیره است. اگر حالا هر چیز بالا از این تایپ شوه پرینت شوه این لوگو را زیرش قرار داره اما به شکل خیره است و با متن نمایش که مزاحمت نمیکنه. پس به این شکل میتونیم در برنامه اکسل هم مانند برنامه ورد واترمارک قرار بدیم. امید است از این آموزش ما خوشتون آمده باشه. مدت زیاد میشه که آموزش ثبت نمیکنم بنابراین مصروفیتایی که دارم، اما باز هم حمایت شما دوستان از ما که باعث شده با وجود از اینکه سابسکرایبر و بازدید کمی که داشتم حتی تصمیم گرفته بودم که دیگه کانال توقف بدم و آموزش ثبت نکنم، اما حمایت شما دوستان باعث شد که تصمیم بگیرم که هیچگاه این کانال توقف نکنم. چون به خاطر که در طول یک هفته نظرسنجی که از طرف خود یوتیوب بر من ارسال شد، در همین یک هفته 274 شیر از ویدیوهای من صورت گرفته و همین حمایت دوستان باعث شد که دوباره من تصمیم بگیرم که هیچگاه از این کانالم صرف نظر نکنم و دوباره ویدیوی جای جدید ضبط بکنم و کوشش میکنم که تعداد ویدیوها رو در طول هفته بیشتر بسازم و باز هم به حوصله‌مندی دوستایی که تا هنوز کامنت گذاشته و برشان جواب ندادیم از نا حوصله‌مندی میخوایم و از نا معذرت میخوایم که تا هنوز نتونستیم به کامنتایشان جواب بدم. اما این رو براتون میگم که بسیار به زودی به تمام کامنت ها، حتی کامنت هایی که 2 سال پیش است، به تمامشان جواب خواهم داد. اونایی که نیاز به ضبط ویدیو داره حتما برشان ویدیو ضبط میکنم، چون کسایی که در این کانال سابسکرایب میکنن، لایک میکنن، شیر میکنن، از ما حمایت میکنن، واقعا لیاقت از این داره که حتما ما باید با تمام کامنتایشان جواب بدم و ویدیوهایی را که درخواست کردن در صورت که امکان داشته باشه ویدیو رو برشان باید ضبط بکنم. پس واقعا از همگیتون سپاسگزار هستم. حمایت بیشتر از شما میخوام تا بتونم توسط حمایت شما دوستا این کانال بهترتر بسازم، ویدیوهای جدیدتر ضبط بکنم و جا داره از کسایی که با ویدیوهای ما کامنت میگذارن از نو هم سپاسگزاری بکنیم. تشکر از اینکه به هر ویدیویی که میگذارم شما نظرتون ابراز میکنید.